يا رسول الله ای رهبر من یا حبیب الله پیغمبر من یا حبیب الله پیغمبر من یا حبیب الله پیغمبر من صد روزی ما بر روح پاکت یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من نام تو زیبا وصفت با قرآن جان و دل بادا بهر تو قربان جان و دل بادا بهر تو قربان بهر تو قربان در فراق آن رویت دل ما شدیم همیشه با چشم گریان شدیم همیشه با چشم گریان همیشه با چشم گریان یا رسول الله ای رهبر من یا حبیب الله پیغمبر من یا حبیب الله پیغمبر من یا حبیب الله پیغمبر من صد روزی ما بر روح پاکت یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من دیداری رویت بر من چو ارمان بیکن شفاعت در حشر و میزان بیکن شفاعت در حشر و میزان شفاعت در حشر و میزان گرچه من امت غرقی مسیح یا رسول الله هستی مهربان یا رسول الله هستی مهربان یا رسول الله هستی مهربان یا رسول الله ای رهبر من یا حبیب الله پیغمبر من یا حبیب الله پیغمبر من یا حبیب الله پیغمبر من صد روزی ما بر روح پاکت یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من زینور پاکت ظلمت هنیان میشد دیگرگون بعد تو جهان میشد دیگرگون بعد تو جهان بعد تو جهان لبخند تو بود نشانه عشق بر دل جمله پیرو هم جوان بر دل جمله پیرو هم جوان بر دل جمله پیرو هم جوان یا رسول الله ای رهبر من یا حبیب الله پیغمبر من یا حبیب الله پیغمبر من یا حبیب الله پیغمبر من صد روزی ما بر روح پاکت یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من شاعر نویسد حالا بدیوان بر اوصافی تو ای شاهی خوبان در اوصافی تو ای شاهی خوبان در اوصافی تو ای شاهی خوبان این محمدی حافظ حمیدی هر دو بشوده حالا نوخان هر دو بشوده حالا نوخان حالا نوخان یا رسول الله ای رهبر من یا حبیب الله پیغمبر
درزیما بر روح پاکت یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من صد درزیما بر روح پاکت یا نبی الله تو یاوری من یا نبی الله تو یاوری من. عزیزان و شنوندگان گرامی، این نعت زیبا و دلنشین در وصف محبوب دلها جناب حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم سروده و خوانده شد. شعر از شاعری توانم چهره در سرخیل شاعران شاعر حافظ محمدی محزون رستاقی با آواز حافظ حمیدی تخاری.